درس های خود شروع میکنیم به نام خدا. این به ادامه سلسله دروس مضمون کلکولس یک در لکچر امروز خود با شما میپردازیم به قسمت باقی مانده اپتیمایزیشن پرابلم. در این درس فقط یک چند مثال از درس قبلی مانده، همون مثال ها را یکایک بهش میپردازیم. آغاز از اگزمپل چهارم میکنیم. در اگزمپل چهارم مهم سوال خود من به نظر میگیم، بر ما یک قضیه داده شده، قضیه را من بررسی میکنم، اگزمپل چهارم میگم. اگزمپل چهارم، همیشه کار اول در حل سوال ها و پرابلم ها کار اولتون باید ای باشه که سوال باید دقیق بخوانید. یک مرد است در نقطه ای قرار داره، میخواد که به نقطه بی بره، به نقطه بی بره. سرعت برای داده شده یک سرعت، سرعت دومی. ما به خاطر اینکه وقت ضایع نشه مستقیما به توضیح از این میپردم. خب من تو میگم سوال به شکلی است که سوال تو است که بر ما گفته میشه یک دریاست، حتی یک دریا بوده باشه. یک دریا را ما در نظر میگیریم پیش خود اتوری. یک مرد این دریا را شما ارگو طول ازیر در نظر بگیریم یا عرض ازیر در نظر بگیریم به اندازه 3 کیلومتر است. به اندازه 3 کیلومتر عرض دریای ماست. یک فرد است در نقطه A قرار داره، میخواد که به نقطه B بره، این نقطه به این طرف دریا بره. این نقطه B از نقطه مقابل از این نقطه، نقطه مقابلش است، از نقطه مقابل از این به اندازه 8 کیلومتر پایین تر قرار داره. به اندازه 8 کیلومتر پایین تر قرار داره. خیلی احمد میخواد از نقطه A آغاز بکنه به نقطه B بره، به خاطر از اینکه در کمترین زمان بره، به خاطر از اینکه در کمترین زمان بره، از نقطه ایم تا به نقطه دی، این نقطه ما بوده باشه، تا به نقطه دی توسط کشتی مه، توسط بوت مه، بوت یا کشتی مه، توسط کشتی سفر میکنه، توسط کشتی سفر میکنه. خب بعد از باز این فاصله باقی مانده را توسط این فاصله را توسط کشتی پیمود، این فاصله را در لب دریا پای پیاده حرکت میکنه. این دیگه پای پیاده حرکت میکنه، پای پیاده. دقت بکنین که این نقطه دی فاصلهش از این نقطه، این نقطه هر نقطه سی بوده باشه، این فاصلهش معلوم نیست، به اندازه ایکس است. من سوال تکرار میکنم، احمد میخواد از نقطه ای به نقطه بی، به خاطر این نقطه بی 8 کیلومتر پایین تر قرار داره، به خاطر از اینکه در کمترین زمان بیاید، در تی مینیمم بیاید، به خاطر از اینکه در کمترین زمان بیاید تا به نقطه دی توسط کشتی می، این فاصله را توسط کشتی می پیمایه. بعد از او بس پیاده میشه، پای پیاده به این مسیر می. سرعت کشتی ما، وی بوت ما، سرعت کشتی ما بر ما داده شده که به اندازه 6 کیلومتر در ساعت است، یعنی در هر ساعت 6 کیلومتر می پیمایه. سرعت را که مرد ما پای پیاده حرکت میکنه، وی من، این سرعت کشتی است، سرعت توسط کشتی است. اینی سرعت، سرعت مرد است، پای پیاده حرکت میکنه، پای پیاده، پای پیاده وقتی که 8 کیلومتر بر ساعت است. شما میفهمین که وقت توسط کشتی حرکت میکنه این آب خودش یک مزاحمت داره. به هر صورت من میره در نظر میگیرم. خب سوال چی؟ سوال میگه اینی اکس باید چند باشه، اکس ما باید چند باشه تایی که در کمترین زمان، در تی مینیمم، امیر تی مینیمم میگم یا به تی بزرگتر ما نمایش میتونم کار ما آسان شود، تی مینیمم. خیلی من سوال هایتون میگم، میگم به خاطر از اینکه احمد از نقطه A تا به نقطه B در کمترین زمان بیا، در تی مینیمم بیا، باید اکس ما چند باشه، باید قیمت اکس ما چند باشه. خیلی شد اپتیمایزیشن پرابلم. اولین کار ترسیم دیاگرام، کار دومی بیرون نویس معلومات بیرون نویس کردم. از ما خواسته شده که زمان ما باید مینیمم شود. آغاز کار از کمیتی که قیمت اعظمی و یا اصغری از او خواسته شده، از تی مینیمم آغاز میکنیم. من میم تی خودم در نظر میگیرم، من میبینم که دو تا زمان دارم، یکی زمان فاصله پیموده شده توسط کشتی، یعنی زمانی که توسط کشتی سفر کرده، زمانی که پای پیاده حرکت کرده. زمانی که توسط کشتی حرکت کرده تی بوت میگم، زمانی که پای پیاده حرکت کرده تی من میگم نگیره. خیلی من میگم تی عمومی، زمان عمومی ما مساویز به تی بود جمع تی من، نمیشه این تحلیل همیست. خب من تی گفتم، من فهمیدم که دو تا زمان در نظر گرفتم.
ایرم من میفهمم، من میفهمم که همیشه زمان مساویس به فاصله پیموده شده بر سرعت، همیش این فرمول زمان است. خب شما دو تا زمان دارین، زمان را که توسط کشتی میپیمایین، زمان را که توسط مرد پای پیاده میپیمایین، مساویس به سرعت از این سرعت فاصله پیموده شده توسط کشتی دی بود بر سرعت بود. اینجا هم عین گپ میزنم، فاصله پیموده شده توسط مرد پای پیاده بر سرعت مرد ما. شما این درگاه کار بکنین دی من ما رو به دست آورده میتونین، دی من فاصله پیموده شده توسط با پای پیاده، فاصله پیموده شده با پای پیاده هر شما کار بکنین، شما دقت بکنین کل فاصله ما، کل فاصله ما 8 واحد است، این فاصله x است، این فاصله هر به دست بیاری این درقت 8 منفی x است، این فاصله هر ما به دست بیارم این فاصله ما 8 منفی x است. میخوایم این فاصله رو وقتی ما در نظر میگیرم این فاصله ما 8 منفی x واحد است، یعنی از کل فاصله این فاصله کم شده 8 منفی x. هی ما دی من به دست آوردم 8 منفی x است بر سرعت مردم ما. سرعت مردم ما یعنی وقتی خودش پیاده حرکت میکنه 8 کیلومتر بر ساعت است که من در نظر گرفتم، همیگم که این 8 است. واحدات چه نشته نمیکنم بخاطر که جنجالم کم باشه. خیتی من ما به دست آوردم 8 منفی x بر 8، دی من یعنی دی من بود، یعنی مرد پای پیاده حرکت میکنه بر سرعتش. میایم دی بی رو بدیس میگیم، فاصله پیموده شده توسط کشتی. شما رو دقت بکنین فاصله پیموده شده توسط کشتی اینی فاصله است، اینی فاصله فاصله پیموده شده توسط کشتی است، دی بود مساویس به ای یک مثلث است، مثلث قائم الزاویه است. شما رو دقت بکنین به این شکل میاد، اینی فاصله ات است. اگر دقت بکنید این وتر است، وتر ما مساویس به جذر حاصل جمع مربعات از لای قائم، یعنی زل از 3 که مربع شده 9 میشه، 9 مثبت، یعنی زل که مربع شده x میشه، x مربع خیلی جذر 9 مد، یعنی فاصله، یعنی فاصله فاصله که توسط کشتی پیموده شده دی بود بگویم این در حقیقت وتر مثلث قائم الزاویه است، مقدارش هم جذر 9 مثبت x مربع است. من یاد داشت میگیرم، میگم دی بود مساویس به ایواز از این منوشتن میکنم جذر 9 مثبت x مربع بر سرعت کشتی. سرعت کشتی ما است 6 واحد، یعنی هرگاه توسط کشتی حرکت بکنه 6 واحد است. خیلی من فرمول زمان خود تکمیل میکنم، من میگم تی مساویس به تی بود زمان سپری شده توسط کشتی جذر 9 مثبت x مربع، جذر 9 مثبت x مربع بر 6 واحد میگم، مثبت زمان سپری شده توسط با پای پیاده، من میگم 8 منفی x، 8 منفی x بر 8. خیلی میتونم بگم کمیتی که از ما خواسته شده مینیمم شده بدست بیاریم. کار اول دریافت یک فرمول، بعد از اون ما میخواییم تی مینیمم رو بدست بیارم، چون میخواییم تی مینیمم رو بدست بیارم این نامعلومه، باید مشتق از این رو بگیرم مساوی به صفر قرار بدم. هرگاه من مشتق از این رو بگیرم اینی رابطه است، این دیگه مال میفهمم، مشتق از این رو در نظر بگیرم تی زبر مساوی است به این عدد ثابت خودش 1 بر 6 ما عدد ثابت است، کار ندارم. جذر 9 مثبت x مربع وقتی مشتق شما میگیرم، مشتق این وقت شما مشتق شما میگیرین از درس های قبلیتون 2x بر 2 ضرب جذر 9 مثبت x مربع به شکل مشتقش میشه، شما باز کار بکنید مثبت، مشتق از این عدد ثابت کار ندارم، 1 بر 8 خودش، مشتق از این منفی 1 واحد میشه، این 1 بر 8 خودش 8 منفی x مشتق شده بگید منفی 1 میشه. این خودتان باز کار بکنید، مشتق ما را مساوی به صفر قرار میدیم، این دو با دو خلاص میشه، مساوی به صفر وقت ما قرار میتونم وقتی در نظر میگیرم که x اعتماد دارم x بر 6 ضرب جذر 9 مثبت x مربع مساوی منفی مثبت ضرب منفی منفی میشه 1 بر 8 مساوی به صفر. شما اینی منفی 1 بر 8 این طرف مساوات انتقال داده میتونید، x بر 6 ضرب جذر 9 مثبت x مربع میشه مساویس به 1 بر 8، طرف این وسط این میکنید معادله ایتان از معادله طرف این وسط این میکنید میشه 8 x مساویس به 6 ضرب جذر 9 مثبت x مربع میشه، اطراف تقسیم 6 میکنید میشه 4 بر 3 x مساویس به جذر 9 مثبت x مربع، ما اطراف به توان 2 بالا میبرم، هرگاه اطراف به توان 2 بالا ببرین صورت از این مربع میشه، مخرج از این مربع میشه، میشه 9 16 بر 9 شما وقت میشه 16 بر 9 x مربع مساویس به توان ما جذر خلاص میشه 9 مثبت x مربع
باقی میمونه. به این شکل ما ایره ساده ساختم، ایره ما بیشتر آگاه ساده بسازم. هرگاه شما ایره بیشتر ساده بسازین، این معادلات سیر دیگه یاد دارین، مساوی میشه 81 بر 7 واحد میشه. هرگاه اطراف تحت جذر بگیرین، در نهایت قیمت x تان به دست میاد، قیمت x تان بالاخره به دست میاد 3.4 واحد یا 3.4 کیلومتر. میگم چرا کیلومتر میگم؟ به خاطر که من میفهم واحد طول کیلومتر است، این سرعت طول بر ساعت، کیلومتر بر هور. خب میگم اکس ما 3.4 کیلومتر است. من سوال خود یک تکرار دیگه میکنم، سوال خود تکرار میکنم. بر من گفته شده بود که احمد میخواد از این نقطه د به نقطه بی، از نقطه ای میایه به نقطه بی. به خاطر اینکه به نقطه بی بیایه سکنین مسیرهای مختلف داره. شما خوب متوجه باشین که میخواه از این نقطه بیایه، از این نقطه، از نقطه ای بیایه به نقطه بی، از نقطه ای تا به نقطه بی. میشه که چند مرحله داره. مرحله اول میشه که مستقیما اول بیایه اتوری، بعد از باز بیایه پای پیاده، اتون میتونه ای یک راز. و حالت دومی یعنی مسیر دومی است که مستقیم بیا، مستقیما بیا. مستقیما امکان نداره، به خاطر از اینکه آب دریا بازی رو منحرف میسازه، منحرف میسازه. خیلی امکان نداره، آب دریا ایره منحرف میسازه. اینی ای هم یک راس، یک طریقه است. طریقه اول هم یک طریقه است، بیا به این مسیر اتو. ولی اتو بررسی میشه که محاسبات نشان میده که به خاطر از اینکه در کمترین زمان برسه، در تی مینیمم، باید اول در یک نقطه بین از این جهت تا به این جهت، بین این نقطه، این نقطه نقطه مقابل است، نقطه مقابل است، این نقطه هدف ماست. تجارب نشان داده به خاطر از اینکه در کمترین زمان برسه، خوب است که یک نقطه را به شکل اختیاری در بین از این، بین مقابل و هدف، یک نقطه را به صورت اختیاری ما انتخاب بکنیم. این نقطه را نقطه بی میگیم. فاصلهش از این، چون ما نمیفهمیم، این را به نام اکس انتخاب میکنیم. اکس های اولی بیا به اینجا، اتو بیا، بعد از باز بیا به اینجا. سوال چیز میگه اینی اکس، اینی فاصله باید چند باشه، اکس ما باید چند باشه تا اینکه تی ما در کمترین زمان از نقطه ای به نقطه بی در کمترین زمان به هدف برسه. ما آغاز کار از کمیته که مینیممش خواسته شده، دو تا زمان دارم. این دیگه مهارت فیزیک تان است، ایره من نشته میکنم. من یک فرمول به دست آوردم، مشتق از ایره میگیرم، مساوی به صفر قرار میتونم. فقط اینم قدر میبین مهمترین قسمت کار تحلیل تان است، مهمترین قسمت کار تشکیل یک رابطه است. از اون مشتق میگیرین، مشتق مساوی به صفر قرار میدین قیمت x. یعنی چی؟ یعنی ما میگیم هرگاه در یک فاصله 3.4 کیلومتری، یعنی از این نقطه تا به این نقطه 3.4 کیلومتر باشه، بیای به اینجا باز از این به بعد باز پیاده حرکت بکنه، باز زودتر به هدف میرسه. من عملا اینجا محاسبه کردم قبل از اینکه مثال چهارم ما کار کردم، مثال پنجمتون قبل از اینکه من به حل مثال پنجم بپردازم، یک تا سوال از یک امتحان سال قبلی بود، من نمیفهم ده سال 1396 بود که ده سال ما چپتر 6 هم درس داده بودیم. این سوال پنجم و ششم مربوط چپتر 6 میشد. این ده سوال، سوال چهارم بر ما یک سطح داده، ده سطح بر ما گفته شده که من این سطح رو مد نظر میگیرم. سوال به این شکل است، من هر کدامش جدا جدا مد نظر میگیرم. اما تو یک مثال بیرونیسی از ما خواسته شده که شما باید ظرفیت حل هر نوع سوال داشته باشین. این شکلش هم من میارم اینجا جا و جا میکنم، اتو یک شکل دارم، من میایم این شکل هم در نظر میگیرم. سوال چیز؟ سوال به شکل است که بر ما یک تا تابعی داده شده، این یک تابعی است، وای مسیب 4 منفی اکس بر 2 جمع اکس، این تابعی ماست. سوال تو است که میگه در تحت از این منحنی، تحت تابعی، مساحت بزرگترین مستطیل را به دست بیاریم، مساحت بزرگترین مستطیل را به دست بیاریم که توسط از گراف محصور شده باشه، یعنی از این خارج نشه، بیرون نره. خیلی میگم از ما خواسته شده مساحت بزرگترین مستطیل را به دست بیاریم که تحت از این گراف رسم شده میتونه. شما رو دقت بکنید، این مستطیل ماست، ما میخوایم مساحت اعظمی از این به دست بیاریم. باید اکس ما چند باشه، وای ما چند باشه، اکس ما چند باشه، وای ما چند باشه، تا اینکه این مساحت مکزیمم باشه. خب ما گفتم اولین کار، اولین کار ما آغاز از نقطه‌ای که نامعلوم است، قیمت اعظمی و یا اصغریش خواسته شده، آغاز کار از A است. من میگم A مساوی طول ضرب عرض X ضرب Y، به طرف راست، به طرف راست باید یک مجهول باشه. ما Y به X تبدیل میکنم. دقت بکنید اینی X و Y در حقیقت مختصات اینی نقطه است، X و Y. ارتباط بین از اینی است،
اینی نقطه x و y یک نقطه است در روی گراف تابعی. در روی گراف تابعی یک نقطه است، رابطه بین x و y اینی چیز است که اینجا ما در نظر گرفتیم y مساوی به 4 منفی x بر 2 جمع x. من اینجا عوض y نشته میکنم 4 منفی x بر 2 جمع x، من میگم a مساوی به x ضرب عوض y نشته میکنم 4 منفی x بر 2 جمع x به شکل نشته میکنم. شما این رو ساده بسازید، a ما یا مساحت ما مساوی به صورت ضرب میشه 4x منفی x مربع بر 2 جمع x به شکل من نشته کردم. فرموله که بعد استارد ما میخوایم مقدار a ما باید مکزیمم شود، مقدار a باید مکزیمم شود. ما مشتق از زیر میگیرم a زبر مساوی به صفر قرار میدم. شما هرگاه مشتق از زیر در نظر بگیرین، در درس های سابقتان خواندین که هرگاه تابع تابع کسری باشه وقت مشتق بعد اسم میاریم، مشتق صورت ضرب مخرج میدیم، مشتق صورت ضرب مخرج منفی مشتق مخرج ضرب صورت بر مربع مخرج. به خاطر از این کار ما ساده شو، ما میرم مستقیم مستقیم کار میکنم. مشتق صورت وقت در نظر میگیریم 4 منفی 2 x میشه، ضرب مخرج 2 جمع x ضرب مخرج منفی مشتق مخرج 1 میشه، ضرب صورت ضرب 4 x منفی x مربع ضرب صورت بر مربع مخرج 2 جمع x کل مربع. یعنی این افاده را شما هر وقت مشتق شدید این چیز میشه، مشتق ما را مساوی به صفر قرار میدیم. شما این افاده را مساوی به صفر قرار میدین، هر وقت مساوی به صفر قرار بدیم، البته شما این را با هم دیگر ضرب میکنین، هر وقت ضرب بکنین میشه 8، ما ضربش میکنم 8 مثبت 4 x. وقتی شما اینو به دست میارین 8 مثبت 4 x میشه، منفی 4 x میشه، منفی 4 x منفی 2 x مربع. یار دو وقت با هم ضرب که این چیز میشه منفی ضرب مثبت منفی میشه، 4 x منفی ضرب منفی مثبت x مربع میشه. در مخرج ما دارم 2 جمع x کل مربع، این مساوی به صفر قرار میتونم. هرگاه مساوی به صفر قرار بدم اطراف ضرب 2 جمع x مربع وقت بکنین، این مخرج ما از بین میره. مخرج که از بین رفت، مخرج ما رو من میگم از بین میره. وقت مخرج از بین رفت به صورت ما دارم اینی 4 x همراه منفی 4 x خلاص میشه. اینجا ما دارم این وقت ما ساده میسازم منفی 2 x مربع مثبت x مربع منفی x مربع میشه، منفی 4 x دارم، منفی 4 x مثبت 8 مساوی به 0. به خاطر کارتون ساده شو اطراف ضرب الان منفی میکنیم، x مربع مثبت 4 x منفی 8 میشه مساوی به 0. حل معادله یک مجهوله درجه 2، شما این وقت حل بکنین این به دو قوس تجزیه میکنین x مثبت، وقتی شما این به دو قوس تجزیه میکنین x منفی 2 میشه و x مثبت 6 میشه، x مثبت 6 مساوی به 0. هر قوس جدا جدا مساوی به 0 قرار میدین، x تون 2 به دست میاد، x ما منفی 6 واحد میاد. من چی میگم؟ به خاطر از اینکه مساحت از این مستطیل ما اعظمی شود، به خاطر که مساحت مستطیل اعظمی شود باید x 2 باشد، باید x 6 منفی 6 باشد. اینی x مساوی به منفی 6 امکان نداره، ای امکان نداره. چرا امکان نداره؟ به خاطر که مستطیل ما در ساحه مثبت است، در x مثبت قرار داره، به او خاطر ای امکان نداره. این فقط x ما 2 باشه، x ما باید 2 باشه. y ما چند باشه؟ فرمول y ما یاد دارم، y ما اینیست، فرمول 4 منفی x بر 2 جمع x. y ما 4 منفی x، 4 منفی x بر 2 جمع x، 2 جمع x به این شکل. من ایره در نظر گرفتم، هرگاه ایره من ساده بسازم، من میگم y مساوی به 4 منفی ایواز x، قیمت چه نشته میکنم؟ قیمت x ما 2 بر 2 جمع 2. قیمت y وقت شما به دست میارین y ما هم برابر به 1 بر 2 میشه. خیلی چه میگم؟ به خاطر از اینکه اینی مستطیل ما مساحتش اعظمی شد، x باید 2 باشه، باید x ما 2 باشه، x ما باید 2 باشه، y ما باید 1 بر 2 باشه، یعنی قیمت ما باید 1 بر 2 باشه. ما سوال باز یک تکرار میکنم، یک مرور کوتاه میکنم. برای ما شما اساسا یک تابع داده شده، اصل گپ دیگه، اصل مطلب دیگه است که برای ما شما یک تابع داده شده، اینی تابع است. تابیر گرافش به شکل تخمینی محور x ما بوده باشه، محور y ما بوده باشه، بین نقطه 2 قرار داره و نقطه 4 قرار داره. نقطه 4 شما هرگاه گراف از این در نظر بگیم به شکل تخمینی اتیا گراف هم اتیا از این تیر میشه، این گراف ماست، y مساوی به 4 منفی x بر 2 جمع x. شما تحت از این به اشکال مختلف مستطیل رسم کردن میتونیم، این یک مستطیل است، یک مستطیل است.
Inia miag mustatilas, mustatila avallas mi kerdo, mustatildum ia miag mustatilas. Be isha klan shumë mustatilas mi tonin. Be inisha kel hame ar shakl shumë mustatil mi tonet. Bas mi tonin, shart shiz ke mahsur shoda bosha. Yani az ini ustuan, az ini graf wahed kharit nashoda bosha. Ma che megom, amun behterin alat mumkini est ke yak ta nokte mushtarak dashta bosha. Yak me ashkal digar pak mikunam. اشکال دیگر پاک میکنم میگیم یک تا نقطه مشترک به خاطر از اینکه اتو محصور شده باشه شرط است که باید محصور شده باشه اینا رو اینی مستطیل من نمیفهم امرو از یک نقطه مشترک داره این نقطه از خود x داره از خود y داره من نمیفهمم که x چند از y شرط چیز باید ایریای ما مکزیمم شوه خیلی اینی x است اینی y است شما یا رو با هم ضرب میکنین بعد از او ارتباط بین از یا y به x تبدیل میکنین مشتق میگیرین مساوی به صفر قرار میدین x تون دو به دست میه y ما یک بر دو به دست میه من اینو کار کردم من به حل مثال بعدی تون میپردازم مثال پنجم مثال پنجم در حقیقت مشابه و مثال بود که من بر شما کار کردم من میره کار میکنم مثال پنجم تا در مثال پنجم بر ما گفته شده که یک تا نیم دایره را در نظر بگی نیم دایره ای که شعاعش به اندازه آر است ما به خاطر اینکه کار ساده شده باشه من میگم نیم دایره ای که شعاعش به اندازه 5 واحد بوده باشه اما تو من یک مثال عملی تر در نظر میگیرم یک نیم دایره را در نظر میگیرم که شعاعی از این به اندازه 5 واحد است بین یک نیم دایره را در نظر میگیریم یک تا نیم دایره را در نظر میگیرم که شعاعش به اندازه 5 واحد است من نیم دایره را در نظر میگیرم که شعاعش به اندازه 5 واحد است این نیم دایره ما بوده باشه یک تا نیم دایره است شما میفهمین شعاع از این به اندازه 5 واحد است دایره ای که شعاعش 5 واحد باشه معادله دایره ای که شعاعش 5 واحد باشه x مربع جمع y مربع مساوی به 25 ای نیمه بالایی است نیمه بالایی را وقتی شما فرمول شده بسم الله y مساوی به 25 منفی x مربع تحت جذر با علامه مثبت دقت بکنید که علامه از این مثبت است به خاطر چی به خاطر اینکه نیمه بالایی است خیلی میگیم بر ما گفته شده که یک نیم دایره را در نظر بگی نیم دایره را در نظر بگی که یک نیم دایره را در نظر بگی مساحت بزرگترین مستطیلی که تحت از این قرار گرفته میتونه شما تحت از این به اشکال مختلف مستطیل رسم اتو یک مستطیل رسم کرده میتونه بزرگترین مستطیل یعنی مساحت بزرگترین مستطیل ممکن تصور بکنی این بزرگترین مستطیل ممکن باشه بدست بیاریم ای مکزیمم بدست بیاریم ما به خاطر اینکه سوال حل کرده باشم این نیم دایره را در مستوی کارتیزیانی در نظر می خب به خاطر اینکه من این حل کرده باشم نیم دایره ما را در مستوی کارتیزیانی در نظر می گیرم محور x است محور y است معادله نیم دایره y مساوی به مثبت جذر 25 منفی x مربع به خاطر اینکه شعاع ما را ما به اندازه 5 واحد پیش خود فرض کردم خب سوال چیست؟ برای ما گفته شده که مساحت بزرگترین مستطیل ممکنه که تحت ازی رسم شده بتانه ما تحت ازی بزرگترین مستطیل ممکن اینی مستطیل ما رسم کرده میده حتی یک چیز اینی مستطیل است شما دقت بکنید اینی نقطه از خود x داره از خود y داره خیلی اینی فاصله را که تا به اینجا در نظر میگیرین اینی فاصله ما y است اینی فاصله ما x است وقتی فاصله x بود دایره متناظره اینی هم x میشه اینی هم x میشه از ما سوال به شکل مطرح شده که مساحت بزرگترین مستطیل ممکن اینی مساحت از این ایریای ما را ایریای مکزیمم از ما خواسته شده که بس بیارم مشکل ندارم کار آغاز و کار از نقطه‌ای که از کمیت که مقدار اعظمی و یا اصغریش خواسته شده از ما خواسته شده ایریا فرمول برای زینوشتن که طول ضرب عرض طول از این دو اکس است تو به خاطر x جمع x 2x میشه ضرب عرض ما y است به طرف راست باید یک تا مجهول باشه تنها یک تا x ما این y را به x تبدیل میکنم از کجا از این فرمول از این فرمول y به x تبدیل میکنم خیلی منو 6 میکنم میگم ایریا مساوی است به 2x ایواز y منو شنا میکنم جذر 25 منفی x مربع به این شکل خیلی من یک تا فرمول به دست آوردم ما میخوایم که ایریای ما مکزیمم شود به خاطر که ایریای ما مکزیمم شود مشتق از این رو میگیرم مساوی به صفر قرار میدم مشتق از این من مشتق از این رو وقت به نظر میگیرم دو تا تابع در حالت ضرب است تابع اولی تابع دومی مشتق تابع اولی ضرب تابع دومی 25 منفی x مربع مشتق تابع اولی ضرب تابع دومی مثبت مشتق تابع دومی رو وقتی شما بدست بیارید منفی 2x و جذر 25 منفی x مربع میشه اتو یک چیز میشه
ضرب تابی اولی، تابی اولی ما دو اکس است. به شکل خیمه به دست آوردم، مشتق ما را مساوی به صفر قرار میدم. البته اینجا یک دو هم داره، مشتق ما را مساوی به صفر قرار میدم، یعنی دو بایی دو خلاص میشه. مشتق وقت شما مساوی به صفر قرار بدین اتو میشه دو ضرب جذر 25 منفی x مربع میشه، منفی 2x ضرب x 2x مربع میشه بر جذر 25 منفی x مربع مساوی به صفر میشه. به این شکل من یه نظر گفتم اطراف ضرب مخرج میکنیم، ضرب جذر 25 منفی x مربع میکنیم. شما رو اطراف ضرب بکنین در اون صورت شما ایره ساده تر ساخته میکنین، هر بایی ساده بسازین این میشه دوی ما خودش جذر 25 منفی x مربع ضرب جذر 25 منفی این مخرج خلاص میشه. البته امروز این وقت ضرب میشه جذر ما از بین میره، 25 منفی x مربع باقی میمونه، منفی 2x مربع مساوی به صفر. شما ایره حل میکنین، یک معادله ساده است. وقتی شما ایره حل میکنین میشه 50 منفی ببخشید 50 منفی 2x مربع منفی 2x مربع مساوی به صفر میشه. این میشه این وقت شما بیشتر ساده تر میسازین میشه 50 مساوی به 4x مربع. اطراف تقسیم ضریبش میکنین، باز جذر میگیرین، مقدار x تان وقت شما به دست میارین x ما تقریبا 3.541 خیمه چه میگم به خاطر از اینکه این مساحت دو شرط است، تحت نیم دایره باید محصور شده باشه، از نیم دایره باید خارج نشه و مساحت باید اعظمی باشه. به خاطر که مساحت اعظمی باشه این x ما باید 3.541 باشه، x ما 3.541 باشه. قیمت y ارگا به دست بیاریم اینی فرمول y است، x اینجا وزن میکنیم، x ما را ما به دست آوردیم 3.541، y وقت به دست میاریم اینجا وزن کنیم قیمت y تان هم عین چیز به دست میاد 3.541. یعنی چی؟ نیم دایره که شما اینجا وزن در نظر میگیریم اینی نیم دایره در مستوی کارتیزنی، البته در مستوی کارتیزنی ماست، شعای نیم دایره ما به اندازه 5x است و y است. شعای نیم دایره ما 5 واحد است. ما چی میگم؟ مستطیل را که شما در نظر میگیرید، اینی مستطیل، اینی مستطیل که شما اینجا در نظر میگیرید پیشتان، اینی مستطیلتان xش اینی xش 3.541 باید بوده باشه، وای ما هم 3.541، این که 3.54 بود اینی هم 3. از لحاظ مقدار میگم درست است که این طرف مقدارش مثبت است این طرف منفی، ولی از لحاظ مقدار 3.541 3.54. خیلی موفق شدم به این، آرزوی موفقیت بر شما دارم. در درس امروز فقط شما مهارت بیشتر در حل پرابلم های مربوط به اپتیمایزیشن به دست آوردین، یاد گرفتین که چگونه اپتیمایزیشن پرابلم ها را شما حل بکنین. سربلند و با عزت مانین، موفق باشین.